دسته سومی هم که میشه گفت خونه‌های ویلایی نه آپارتمان. خب حالا اینجا کوچیکه چون واقعا ارزش ملک زیاده، من جای خوبی میشه. بعد کافه‌های خیلی ترتمیزی داره بود دیگه. حالا این دستش درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. بله ما امروز اومدیم خیابون ولیعصر یا همون پهلوی سابق سر خیابون فرشته یا فیاضی کنونی. امروز قصدم اینه که بهتون در مورد این محله و قیمت خونه ها، حالا شکل و ظاهرش در حال حاضر به چه صورت صحبت کنیم. حتما همراه من باشید، واقعا لذت میبریم در کنار هم دیگه. این سمت هم که میبینید میره به سمت چهارراه پارک وی، به سمت شمال هم که میره سمت میدون تجریش. ما میتونید داخل خیابون فرشته الان نقشه میتونید ببینید که به چه صورته. خب ببینیم که حال و روز این روزهای فرشته به چه صورته و به چه شکل و شمایل هست. ببینید یه تعداد این خونه‌های قدیمی تک واحده مونده که قیمتاشون حالا در ادامه با هم دیگه صحبت میکنیم. خیلی جالبه بدونید که اینجا منطقه الهیه است و یکی از مرفه ترین مناطق تهران محسوب میشه که تو داخل بافت شهری قرار داره. می‌بینید ما لویزان و یه چند تا شهرک دیگه داریم که جزو جای پر قیمته. همه دارید یه دونه لبستان رو مشاهده میکنید که غیر انتفاعیه، یعنی هزینه های بالایی پرداخت میکنن که بچه هاشون اینجا درس بخونن. حداقل هزینه‌ای که پرداخت میکنن زیر سالی 60 میلیون فکر نمیکنم باشه، شایدم بیشتر تا 100 میلیون میشه. هلوهاش 2 تا 3,000 دلار. واقعا خیابون سرسبزیه. حالا ما اگه بخوایم گرونترین خیابونا رو به این دسته‌بندی کنیم که مثلا چرا یه خیابون گرونه، خب اصولا نظر من اینه که پایش به اینه که ترافیکش کم باشه، خوش آب و هوا باشه، دسترسی‌های خوبی داشته باشه نسبت به داخل شهر. خب حالا اینجا بخوایم حساب بکنیم دسترسی داره هم به اتوبوس هم مترو. می‌بینید که همین خیابون رو بریم مستقیم میره میخوره به پل رومی، همون شریعتی یا جاده قدیم شمیران ها. ولی یه خونه ویلایی اون سمت رو میبینید. تعداد خونه‌های ویلایی اینجا نمیگم خیلی زیاده ولی خب یه تعدادی هست. الان به طور متوسط میشه گفت خونه‌های ویلایی نه آپارتمان اینجا از متری 300 میلیون تا 500 میلیون ممکنه قیمتشون باشه. حالا حساب بکنید اگه یه خونه 300 متری باشه یه چیزی هلوهاش 90 میلیارد پولشه اگه ما 300 میلیون حساب بکنیم. الان دیوارش به اندازه کافی 4 متر دیوار داره، 4 متر هم حفاظ گذاشته روی خونش. اینجا جزو خونه‌های محله‌های خیلی گرون تهران محسوب میشه. حالا ادامه در مورد آپارتماناش و همه چیزش با هم صحبت میکنیم. الان نگاه کنید این ترافیکی که الان اینجا شکل گرفته و پیک ترافیکی شروع میشه. اینجا هم یه شیرینی فروشیه که همین الان شلوغه داخلش، میتونید ببینید. میبینید که چقدر آدم اومده تو همین شیرینی فروشی که حالا اینجا نوشته. میبینید چقدر ساخت و ساز اینجا زیاده چون قیمت ملک اینجا به شدت بالاست. خیلی از اون خونه ویلایی تبدیل میشن به همین مجتمع‌های بزرگ. حالا اینا سقف‌های وافلی زدن که دهان‌های پهن‌تری داشته باشن. کاری نداریم اون سمت هم اگه دقت کنید اون سمت هم باز برجه. یه تعداد خونه ویلایی هم اینجا هست. حالا همه رو براتون قیمتشون میگم. بیشتر قصدم اینه که هم حس حال تابستونی خیابون فرشته رو احساس کنیم، همین که محله رو ببینیم آیا واقعا این قیمت برای این محله مناسبه یا نه. نظر خودتون، چون اینا همه نظرات شخصی منه.
یه چیز دیگه هم بهتون بگم، اینجا پر از مرکز خریدای خیلی کوچیکه، چون واقعا ارزش زیاده. مرکز خریداش هم اکثرا خیلی کوچیکه. یه چیز در مورد آپارتمان‌ها اینجا بگم بهتون. اینجا آپارتمان‌ها رو میتونید به 3 دسته تقسیم کنید. آپارتمان‌های خیلی معمولی که مثل آپارتمان‌های معمولی هستن، قیمتاشون بین 90 تا 120 میلیونه. ولی آپارتمان‌هایی مثلا که حالت برج دارن یا یه جورایی سازندهشون معروفه، حالا امکانات مثل لابی، استخر، سونا، سالن سینما، هر چیزی که شما فکر کنید ممکنه داشته باشه. به این آپارتمان‌ها اصولا قیمتشون بسته به سازندهش ممکنه متغیر باشه، از 120 میلیون تا 150-60 میلیون متری قیمتشونه. یعنی یه چیزی هولوش 100 مترش براتون ممکن در بیاد 17 میلیارد. حالا با دلار 30 تومن هم خودتون میتونید حساب بکنید. دسته آخر که جزء آپارتمان‌های خیلی گرون محسوب میشه، اونی که حالا همه نوع امکاناتی دارن، مثل سونا، جکوزی، سالن سینما و غیره. حالا من الان اومدم تو خیابون به خاطر اینکه پیاده‌رو این سمت شلوغ بود، یه مرکز خریده. دسته سومی هم که بهتون گفتم بین 150 تا 170 میلیون که همه امکاناتو داره. حالا حتی میتونید رستورانایی که اینجا هست رو ببینید، واقعا شیکه. متوسط قیمت تو این رستوران برای هر نفر بین 300 تا 500 هزار تومنه. با این حال که اینجا افسرم وایستاده، بازم میبینید که چه ترافیک اینجا شکل میگیره. متوسط یه خونه یا آپارتمان 100 متری اینجا 17 میلیارد تومن هستش. عزیزمونم که داره موزیک میزنه. واقعا آرامش بخشه. خب میبینید که اینجا پر از این کافه های شیک و لاکچری که حالا اینجا به قول معروف هست، خودتون میتونید مشاهده کنید. بله، اینم که کافه‌ای که جلوی همین مرکز خرید رو در ادامه حتما داخلش میرم. واقعا حس حال خیلی خوبی داره نشستن تو این کافه ها و لذت بردن از این محله. این دسته خیابون هم که میبینید همون خونه ویلایی میلیون دلاریه که بهتون گفتم. حالا جلوتر همون باغ هاست. البته الان یه نیم نگاهی میرسیم داخل مرکز خرید تا ببینیم که به چه صورته. متنفذاری خیلی کوچیکیه ولی خب میبینید که خیلی شیک، کافه‌های خیلی تمیزی داره با نورپردازی عالی و مغازه‌هایی که حالا پارفیون، اتکلون، همه مدل می‌فروشن و خیلی هم نورپردازی خیلی جالبی هم داره سقفش. با این حال که خیلی کوچیکه این مراکز خریدی که اینجا وجود داره ولی هم خیلی شیک هم.
بعدی هم که رفتیم با هم. بریم ادامه راهمون رو بریم. این داره یه جا ساخت و ساز میشه. بهتون گفتم اینا اکثرا خونه ویلایی بودن یا باغ بودن، دارن تخریب میشن و مجتمع بزرگ یا آپارتمان یا برج ساخته میشه. یکن نمونهش همین باقی که جلومه، دیواراش همه کاهگله و آجری و چه وسعتی هم داره. اینجا دیگه زمین متری 400 میلیون 500 میلیون، چون خیلی هم ملکش بزرگه، ارزشمنده. جالبه واقعا بزرگه. برای خودتون میتونید ببینید دیگه. حالا این دستش ساخته شده، میبینید که این ورش ساخته شده، یه برج پشتش ساخته شده، هنوزم تمام نشده، داربستاش هست. اینجا هم کوچه های دیگه است که حالا هم آپارتمان هست، هم آپارتمان معمولی، هم آپارتمان معمولی که بین 90 تا 120 میلیونه بهتون گفتم. خب دور برگردیم بریم ادامه مسیرمون رو بریم. یه خونه آجری دقیقاً اون وسط من دارم میبینم، شده امیدوارم شما ببینیدش، جالب بود. برگردیم بریم داخل خیابون اصلی. ترافیک هم که تو خیابون میتونید ببینید دیگه، اینجا همیشه شلوغه، پاتوق دور دوره. حالا با اون اوصافی که من براتون تعریف کردم از این محله، شما میتونید قشنگ متوجه بشید که یه خرید خونه ویلایی $1,000,000 برای شما هزینه داره اگه 200-300 متر فضا داشته باشه. آپارتمان هم دیگه از $300,000 شروع میشه رو به بالا، بستگی به نوع سازندش و اون امکاناتی که اون آپارتمان یا اون برجی که شما خریداری میکنید داشته باشه. به تعداد مغازه لوکس هم که میبینید اینجا هست و حساب بکنید که اینجا حالا پیاده‌روی خیلی خوبی نداره دیگه من برای قدم زدم، ولی دیگه تنها فاکتور مثبتش یک شمال تهران قرار داره، دو خوش آب و هواست. بعد عرضم به حضور شما دوستان عزیز، همونطور که بهتون نشون دادم اینجا پر از این کافه‌ها و پاتوقایی که الان جوونا نوجوانا اکثرا اینجا با همیانا خاطره دارن. همونطور که مشاهده میکنید این داخل این مرکز خرید به چه صورته. حالا تو این هوای خنکی که حالا تو غروب هست، چند وقتم بارندگی تهران واقعا مزه میده. ساعت حدوداً 8:30 غروبه دیگه، هوا داره کم کم تاریک میشه. کلا فاکتورایی که برای اینکه یه جای ارزشمند باشه رو بیشتر میشه گفت قسمت این که والا خوش آب و هواه، یه مقدار دسترسی، ولی خب از نظر ترافیک واقعا جای شلوغیه، خیابونای خیلی باریکی داره که دلایلش هم همین. اینجا که ساختمون مجتمع تجاری داریوشه، حالا از نماد هخامنشی استفاده کرده. جالبه، حالا بعضی از این نمادا جای خوبی میشه همونطور که میبینید داخلش. همونطور که میریم رو پایین دیگه قسمت تجاری خیابون تموم میشه، اکثرا میشه اداره و مسئولی مجتمع تجاری. آب و هوای خیلی خوبی داره.
امیدوارم تونسته باشم تا به این لحظه دوستانی که این همه سوال میپرسیدن که قیمت خونه حالا تو مناطق خوب تهران چنده. اینجا یکی از مناطق خوب تهرانه. حالا امیدوارم در آینده هم بتونم ویدیوهای بیشتری از مناطق دیگه تهران براتون تهیه کنم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. و ویدیو بعدی پر انرژی. بدرود.